خسته نباشید پروگرامرها. امروز سویچ رو کار میکنیم که این قسم یک کار داره. سویچ هسته. سویچ اونمون سویچی هسته که شما برق خانه هایتان روشن و خاموش میکنین. خواه مثل همون یک چیز هست. خواه اول آمدیم داخل من اکتیویتی، داخل XML بطن هایی که ما کریت کرده بودیم. اینجا نامش سویچ گذاشتم و در بخش آن کلیک اونمو اوپن اکتیویتی که ما قبلا کریت کردیم کال کردم و نام آیدیش هم بطن سویچ اکتیویتی گذاشتم. بطن سویچ اکتیویتی ACT. خب دیگر چیکار کردم؟ داخل مین اکتیویتی رفتم و اینجا یک دانه آبجکت کریت کردم بطن سویچ اکتیویتی، فاصله نداشته باشه. اینجا اینیشیالایز کردم اینه به اونم بطن سویچ. بعد اینجا ایره چک کردم در بخش اوپن اکتیویتی، در بخش اینتنت سویچ بطن اکتیویتی کلاس را کال کردم تا با مو اکتیویتی ما را روان کنه. اما قبل از یا بعد از مهم نیست، اما پیش از باید باشه. اینجا نیو اکتیویتی امپتی اکتیویتی گرفتم به نام چی؟ به نام سویچ بطن اکتیویتی. سویچ هم از نوع یک بطن است. سویچ بطن اکتیویتی. ببینید دوستان، باز حال میریم داخل سویچ بطن اکتیویتی، اینا رو کلوز میکنیم و XML از را هم باز میکنم. این هم از نوع تاگل بطن است. یک تایپ دیگه تاگل بطن است این سویچ هم. و داخل اکتیویتی سویچ آمدم، اکتیویتی سویچ بطن که داخل از چیکار کردم؟ اولین کاری که اینجا کردم لیاوت به لینیر لیاوت کانورت کردم و حالت از هم وضعیت از هم لینیر لیاوت را هم به ورتیکال گرفتم. این هورزونتال اگر تبدیل کنیم به هورزونتال تبدیل میشه. داخلش باز یک دانه در از بطن، بخش بطن یک دانه سویچ اینجا دراگ اند دراپ کردم. نامش چی گذاشتم؟ نامش گذاشتم change background color. باز آیدیش چی گذاشتم؟ از سویچ. از سویچ به خاطر از این از سویچ گذاشتم چون که داخل کلاس هم از سویچ ماندیم، چون که خود سویچ که است با حرف اگر خرد هم باشه یک کیورد بوده داخل کلاس جاوا، داخل کلاس. باز از این خاطر من از سویچ گذاشتم. ای باید اندرلاین داشته باشه یا نداشته باشه مشکل نیست، من به خاطر از که ریدیبل باشه یه قسم گذاشتم. باز دیگه هیچ یک کار دیگه هم کردیم اینجا با لینیر لیاوت یک آیدی تعیین کردیم با نام لیاوت سویچ، اندرلاین داره، متوجه باشین. حالا آمدیم داخل کلاس سویچ بطن اکتیویتی، حالا اصل کار است. خب اینجا یک دانه آبجکت گرفتم با نام سویچ که اولش هست. ما وقتی که ببینیم چه قسمی سویچ نوشته کنم خودش ای سویچ چی میکنه؟ سایدس میکنه. ایره گرفتم. باز یک لینیر لیاوت که نامش چی گذاشتم؟ لیاوت سویچ. خیلی خوب. باز حالا اینجا میایم و اینا رو اینیشیالایز میکنیم از سویچ find view by id. find view by id r.id نامش بود از سویچ بود و دیگه لیاوت سویچ هست و را هم اینیشیالایز میکنیم اینجا find view by id لیاوت سویچ هست. حالا از لیسنر استفاده میکنیم دوستان. تمامش لیسنر داره دیگه، یک دو حالت داره، کدام کار بسیار زیادی هم نمیکنه. این می سویچ ها که هستن کارهای بسیار به خاطر کارهای ساده استفاده میشه. لیاوت نی از سویچ دا set on check it change listener هست. تب میزنم نیو on check it نوشته کنم اتومات میه. اینجا تب زدم create شد if is check it چی کار کن؟ لیاوت سویچ را set background color شه با حرف کلان نوشته کنیم color dot مثلا read تبدیل کن else
ایلس چیکار کو؟ ایلس layout سویچ dot state background color را به گری تبدیل که خاکستری. خب بچه چی کردیم؟ یک لیسنر گرفتیم از سویچ، باز وضعیت از چک کردیم، اگر آن باشه ترو باشه بک‌گراند لیاوت ما را رید بساز، در غیر از او گری بساز. این لیاوت ماست، آبجکت لیاوت ماست که اینجا ما اینیشالایز کردیم از طریق find view by id r.layout switch و قبل از او هم یک دانه آبجکت باید می ساختیم تا اینیشالایز کنیم. از او قبل هم چی می کردیم؟ آیدی باید تعیین می کردیم به linear layout و به سویچ خوبی از آیدی تعیین کردیم. حالا ما رن می کنیم دوباره. رن کردم دوباره، میرم داخل سویچ، ایره امیسته چینج بک‌گراند کنم. بله رید، ببینین چقدر خوبش کار میتن. بچه حمایت کنید، حمایت کنید که تا فالوورهای کانال ما بره بالا، کانال دانشگاه، تا آموزش های بیشتر جور کنیم بخیر، با هم دیگر پیش بریم به سوی برنامه نویس شدن. خب سوال اگر مشکلی داشتید من در خدمت شما هستم. در زیر ویدیو حتما کامنت کنید، لایک کنید اگر خوشتون آمد و همچنان موفق باشید. وقت شما خوش، خدا نگهدار.